خب مال امروز من رفتم داخل شهر یه مقدار کار داشتم. هرچی اصرارشو کردم صبح جاناشت دارم باشو کمورو نیسی حالا استرالیا انگارو بالا انگار داشون عوض شدن. خواستم بگم حالا آدامو کم کم رمتشو ما داشو کن بیاره نویسید. خب من یک کمی دیرو هم چون یه مقدار کار داخل شهر داشتم و رفتم خونه آدم چی بسونم یه مقدار خرید که اون دیرو ماشو کن بیاره نویسین. فکر کنم چون دیرو من داخل شو جاو یعنی من رفتن داخل اشچافی بال هم یه زنگ صاحب زمین جام یعنی شریک ما آقایی که زنگ زیبی و موقع که مشکون که ما وسیله چیزی ناریم که بخیمه امتید چون خواستم زهرا خانم خوشم باش صحبت کنه مشکون وسیله چیزی ناریم امتید آدرس هستیش فرستم با مگیتری لطفی کن خود بیاد دیما حالا گو باشد ولی انگار حالا نومه تا برم شاید خوشم او با زهرا اینو صحبت کرده بود چون صادره میزنه برامونم اصلا چه کرده. سلام خوبی آره؟ بازم من خوبی؟ سلام خوبی؟ ممنون خواهش شد. نه خب من ایگم امورو داخل نه داخل مسیر ایگم امورو که ویدیو تازه شروع کنم گم من روی خورده دیرم هم کاش خوش رفته و یه جای نگرفته چون خیلی اصرارشو کردم رو نویسه فکر کنم چون من دیرم هم دخشو نتایسته منتظر میسن شو رفتن یه جای نگیره دادی آن خطو بان کرد ها به چلی هم معلومه خیلی خوشحال سیچاده قشنگی ترین برای داخلش استراحت کنی ولی خب ایش هفته اینه چون امنیت داره نه کمی اذیتیم ولی هر مثلا زمین صاف یا چیبی خیلی راحت نه بگم که مثلا یکی زمین باید برین داخل کوخ اصلا چادر هم فیل ناره حیوان خواستیش کار ناره چادر بتر نه خب ما زنگ اومد پیا گم وسیله و اینه نوریم قرار بیا ما فکر کنم چون خیلی دیرم هم گم شاید من او وقتی صحبت کرده بودم چون و موقع بی اصری هم من بیا کمی داد زنگ عزیزان خب امروز خیلی کار داشتم کمی رفتم داخل شهر خرید کردم اینه دیره بود صبحی هم فکر کنم همین رو که بیام انگار گفتی یا مقدار سیب زمینی دارین یه خواهید چی بسونی تا گم پیانم زنگ عزیزم گم حقیقتش ما وسیله نورین که بیایم تید که خب اشکال ناره خود تینا بیا با هم صحبت که گم نه بیا میرو که دا زهرا خوشم بومونم خود تو صحبتتون چطوری کنینی خیلی چطوری زمینه پیش لگه باشه دا خواستم ختم بوی چون من نیو بود خم تینا برم باش صحبت کن خواستم ختم در دریام بوی لگه یام تا منم گبی اصری هم فکر هم اومه بام یکم دیر اومد ها کلمنم آوردم این باید دستم دادن را تو بگم یه دو یه خم بسامونش لا ها خوی خمه
فقط مشکل الان مشکل اصلی مو زمینه. حالا تا یا آقا بیا باش صحبت کنیم. اگر مشکل زمین حل بیابی خیلی خوب. زید چادر بی تا کسی مثلا با سنج تو گربه راست بشوری در راحت بی. نه کشتی هم مدت میده. آدم همون شربت سرچ سیسیش دامش یه چه نگاهی برای ها دندونه بهتره بیاراد بیاد تحصیلش کنم بیاد زیلو ما چفشت بخوشم بیا نشونم بهش نه سیلتا بیشتر باز کن بالا بالا خب خدا شکر اگه بهتره بی در چند تر دردتی کنه دندون تن دردی کنه ها او هم خود زیاد مثلا بستون نیست که بخوایم باش لباس اینو بشوریم دستی میگم با آیا زمینی که الان زمینی آقایی که خواه بیتو و روستا نزدیکه مثلا بیتو داد ای صابون اینه چیزه اینه ای صابون و مای لباس رو ایرو فکر نکنم مثلا اینو بود باشو استفاده کنم چون او نیسته ولی اگر زمینه بیتو زمین و روستا خیلی نزدیکه و همه چیز دسترسی داریم تا قشنگ ترین حداقل تا صابون اینا داریم قشنگ لباساشونو بشوریم لا تا فکرسی هموم شو میکنیم مشکل پیله مشکل اصلی ما پیله پیر بیره دی آقاشو نبی آقای ده خود درسته هر پیل بی در راحتی بی کم بعده چه کلبه درست چردی برای سراغ لوله کشی او شو اینو در کم او بیایی نه مخزن نمیسته پیش که خواهد اول خونه ناره همه از یه جای شروع کنه آخ خدا کنه کارشه و نخواه دیگه آقا بیا حداقل تکلیف من مشخص کنه چون چادر می بیابون خیلی خطرناکه ببینیم از دفعه قبل دوباره رازنجل دوزل و اینا سیپاتخش و خویه چادر که برنش معلوم اساسه که آدرنال داخلش نیاده ست آرات و شامپین یا ماسه رشته بگه خانم زور ممنون همش بگو ماسه دور بین که بش بگو بگه خانم زور و دادو تشکرشو که آرات بگو ممنون به خاطر وسیله لی چیز نیستیم بگو سیله دور بین که حالا چیزی چه همشو بگو بخانه بگه خارجی هست بخصوص خارجی چدیم سکر اونه چندی بعد دختن که خارجیه چه خمونی نه؟ آدرینا آدرینای در چادره بنده نیخوای بیلیش که بیامونش آدرینا؟ مال خطه؟ یه چی بگو آقای پراکتو؟ بچه؟ فقط بچه گیره؟ دیگه ایگا موجی نساس بند کنه اساس کنه
بشینه. آره بعد در باز کنی سیما آدرینا در باز کو بازش نکنی آره سلام یا مادر گاهی مرج رفتیم قفس بگی گاتی رو ساس زده کار بگو اندیش ده پامایلین ده یه سره که بوازی ده چه فکر هستی؟ زخیت ساعت داره اگر یه هونه ای داشته بونده آرام بشه فعلا خاموش کنم مثلا شاید اگه زایلشو میره بهتره نخ بردن راز انجا امینه ما جانه رای زاینه نذاری میایی برنش باز میره بزنی انجا میره آرام بشه من چی پاتی تری بر معتادله بجری معتادله هم از خمونه من نونی جا مکان نه منتظر نه چادری یا چی بوینه برنش پیاز زنگ زده گاهی هم بیام من آدرس دقیق دامش آدرس دقیق دامش کوره نه چه کار داره ایگه چیه چیه یا بادم شدید صداش قشنگ نیامونه میگید بابران تکمونه میگید بیا ایران برم سلام بفرما خب دقیقه کارتونه زن غذای بسیته بیا اون کسی که با تماس رو خانم داخل اینه خانمی که قضا مینه دید بسونه داخل شفت بطالیا با هم بریم بالا باید صحبت کنیم نمیگه تا داخل مو اینه رفته داخل چادر خوش پتیلش همچه زنگ عده خوم یا مدستیه که خوشن در زریان بو خوم نو من تایید کن بیایی رو هنده ترستان خوم بیا با تایدش کن باش بفهم همین بالا این داخل می داخل می قار زهرا دست در نکن زنگ هم دایی خواستمی خانه من در زریان بو انده معمول رو با خودت چی چرا خواستم خوشن در زریان بو چی خیلی زمینت تو بیش زمین هم شدید داره اتفاقا با شریک صحبت کردیم که ما خوم راضی هم با شریک من صحبت کردیم نه بفرمایید ما میام باش نه برو داخل نه برو داخل فرما داخل سلام علیکم آراد سلام کو آفرین سلام علیکم پاییز زندگی کنی ها؟ ایران زندگی کنه نه ایران
این چادر یه روزی سینه، یعنی قبلش اصلا همین چادر هم ناشته. چادر نوشت نه؟ آه. خدا یک چیز پدر نبند خواهم با پیا صحبت. رابطه از زمینی با اگه صحبت کنیم. خدای گام ما یا چند روز پوی سرم ای زن شریفتی زنیم. قرار به اطلاعمو به حقیقتش گم خام زن چوشی زنم و خود. درست. قبول دار نی بود اخه تو زوری باش صحبت حالا خواستم نه خود ستوری کن. حالا بیشتر زمین مال او آقاه. او آقا زنگ میزه آدرس زنگ هم که آدرس شیرین اومه میده. درست خاله ما خواستیم نه زمین مثلا ستوری فروش نی. او آقا با رضایت داشته بود. حالا زمین مال هونه بیشترش. او آقا گم راضیم. ما حالا ای خانم که پیش قیس نارم هم یه ذره دلی لردیم مثلا دوباره این مخالفتی که این خانم مثلا پیل ناره مثلا و عنوان پیش قیس به تو. حالا پرمچه‌هاشون هم آقای که زمین بیشترش مال منه هر چی ما بگم. وگرنه در خدمتش برم. حالا اینی ترین زمینه بینش نه؟ حالا می‌کنیم حالا. تا پیش قیس نه تو نیتیم بینش ها؟ پیش قیس باید روز حساب. خب اگر داره بمون ما هم خمون لنگیم. خیلی درسته. تو زمان نکش. زمان نکش. همه برگاون چی کنی؟ من جای ننارم ده مجبورم اومم بر بیابونه با کسی این داد تا بچه پایین گناه ناره این بچه؟ گناه داره ولی خیلی کسی نیست که این بر بیابون کستش ما بیاد باشه خود کسی نه هر خود لطف کنی که من چش کنی. ولا ما خود یه زمینی اوستش دارم ماما اوستش بفرما ما ولا بگم چه فهمیرت کنه میرم همه زندانه چند وقت زندانه؟ یه چند ماه یه بار ما مرخصی هم مثلا یه ماشین بده کار و بی یه چیه چرچله دا پیار مثلا دستی داشت بی درسته پیا قبولانه و بی وزه زیرش لابد تا چشش اینه پیانگ ماشین نیخواه ماشین مثلا تعمیر داشته و چیگی ضرر می درسته بله فعلا اینه من خواستیم بسم در بس داده ها؟ بسم حالا در جانوری اینجا نه اصلا این چادر هم یه روزه سه. درست این چادر دوش سه. همین چادر هم ناش کدلن همینطوری سیار من قاردلی گشت. اوسو حالا این زمینی که زنگ مزه بخوام میشهشان پیل داریم بینا نه قصد اول چه ترین بینا نه ایران کاری کنم حالا هر طوری سعی کنم پیش قسطش زود کنم حالا بقیهش اقصال حالا 5 قسط 6 قسط هر طوری چه بوده بهتری جون ولی اون طرف حالا رضایت ناره بنونه ولی بخوام سه اگر بترین واقعا قصد چه بین تمام یه تیکه شبان کن ما یه چه خیلی در حدیش یک کلبه راست کنیم یه باغچه کوچینی خیلی مثلا یه زمین درندشتی بگم یه زمین خیلی بزرگی بیم ما بسته قرد حالا میرد به کارا بیچه خواستن ها بهتره چقدر به کاره؟ یه 200 میلیون بهتر 200 میلیون ها؟ فعلا بهتره ما هم دیدیسی نارم چه بخوام حالا او آقا که زمین بیشترش این تنه حالا تام خیلی خواهم یه نه چطور خواب مثلا پیل ما رو بخوابیه حالا من میتونم یه تو چشه آقا مثلا اندازه فلاکی بمش قصدش خواب چطور منم بخوابیه خود درست دای ما هم زنگ هزین بیای میرسی همین دریان خواستم نه الان چه پیش قصد ناری تری زمین بیش نی تری زمین بیش ترام بمش و داشتن ترام بیش ولی اون طرف هم رضا ناره ولی خانم من چطور خواب قصدش بیه یعنی من در خدمتشونم دو تا بچه داره گناه دارن آواره میگی بر بیابون حالا ما هر طوری تلاش میکنم بخاطر بچه گناه داره ما بیارش آشه بیار درسته ولی من هم خب باید یه طوری بود که اون طرف من که میخوام زمین بفروشم رضا داشته بود میای ماما که میاد تو چشم بمه چطور بتره بیا ماما نگاه بچه میگه عاشقه آش بشون این آش نرزی داره بیا بی زحمتی آش نرزیه بخوره دستن وید دورم به ما چلو ما بیاریم آدی نبیته آزی بخواه تیده داشتی خب حالا خواشتی کنم این ما این چادر حالا استدم دست مونه ولی خنی بو هی آوارا بود نمیشه این چهار خندی رو زندگی کنی می بیابون با دو تا بچه بچه من یعنی ما نیم بیته مادر اپراتور ایگه نیایسیم پیش درسته حالا زنگ مزه داوت این زمینی میمیرو حالا این زمین ما حالا بخوام بیان تو با برم اوتی و آقا رضا چایی کنم جل کنم که بدون آقا یه تو چشم بام تو و آقا میگه پیل احتیاج دارم
این او آقا و ما درو چه من راضیم او آقا هم باید یه تیکه پیل یه خورده پیل باید بمش یه خورده پیل باید بمش که راضی بوشی داغا من خواستم بمش دونسته بون که خود دونا او آقا خوش دیروز زنگ مزایی نه می آقا پراتور همون روزی که ما باید شرمنده دومه حرف ایگم همون روزی به ما گو ما خان ساختمون ما درست کنم پیل احتیاج دارم یعنی مثلا یه چی یه چی بود می شریچه شریکم بود خواهیم پیل احتیاج دارم یه نه خدونم ولی خدوش خوش زنگ زنده فیلم هم دیوم اون فیلمی که تو دیروبی دیوم اول که خیلیش مال خمه اصد بعدن چی نگم پیش خیز نوریم درست که شریک دارم انده اولی هم اینگار خوشی خواست بفروشنش بعدش اینه گفتم پیش خیز نوریم بله که مثلا بیشترش این شریک میده نونو حالا وقت تو گفته و ایما چه گفته نونو خب درست و خب هم دوران صحبت چه خب من باید یه خورده پیل ما خانم نرس چه خود هر طوری بود یه خورده قصدش بیام لاغل بترم یه خورده پیل بگم بیام میگم آقا اشکال پیل نه ما احتیاج فایت دارم کنیم ها خدونو اگه روز هنچی که خان ساختمون ما درست کنم بله اول فکر مثلا اینا پیل دارن واسه که بتا بفروشنم شتو واسه که پیش قیس نوریم بله که با شریک چون راضی و بیشترش مال هنه خب درست بیشترش منه ولی اون آقا شاید یه وقتی مرزام نبوده هم درسته درسته ولی مرزام نیست خب یه خانم نه چطور بتره پیل شدیه میخواه الان میرشن زندانه 300-400 میلیون به کاره حالا میخوام هر طوری تلاش میکنم حالا این قسط اولش پیش قسط از جور کنم بهمه دو قسط بندیش سعی کنم خم آقای پراتور هر طوری کار بزرستین اینش کنم درست نکنم یه قیتی چه زمینی به اون گناه بچه اون گناه داره خون گناه داره آواره و بیرمه تا با سنگی با نون و سوی باید چیه کل بید درست بشه با شلی حالا خب موعد گفتم او شدید چون با باش صحبت کنم واقعا هم داره ساختمون درست گیرون پیل خوام من خب الان نزدیک دست تا بچه دارم کور دارم باز جا داشته بونسیش الان اونو بگم سوال حالا تو شاید ما یا بی دروت بچریم مثلا من درونه میگیسه من تو گناه زنیه گناه داری میلت زندان از دل میسوسسی ولی من ساره نارم اگر در قبالش بتریم مثلا اگر آقا ما یه تیکش هم بمد یه تیکش بمد علاس دومت سه که خواست صحبته دارم میتری بی میگم لاغل قصد اولیش یک جنوم خیلی ولی الباقیش یه سه صحبته یه تی باید بی میگم اینترسم آقای فراتو اینترس درو کنه مثلا بگی این خانم بعدش خوبه یا اصلا ایش رای زنده نگو درستش اینترس مثلا گولت بزنیم ولی خواستم واقعیت ببینیم شرایط اینطوری یا بینی زیابو یا بینی مثلا وضعیت خراب داخل بیابون و با این دتابسه و سوال رو زندگی کردن واقعا سخته حالا من هم دسته تا میخوای گفتم کور دارم بچه دارم باید زمین بیدم سیشون اون طرف پنج داره ساختمون درست کنه شریکمه دیگه آقا من پیل خوام من خواهی ای رو به تیرم دست باید غذام نیست واقعا که بخوام زمینم مثلا نونو ور بگم سره حالا ده یعنی هیچ رای ناره خیلی خانم نه خب ما مشگوی اون صحبت لباشر رو میگم و شیگم بیتنو این خانم رو دست تو راضی خب نه روایتی کشه لاغت بخوام بمش واقعا راضی کنم و رضایتش بزنم که بخوام یه زمین حالا و لاغت یه چکی صحبته دونسته اون که تیم دست مدرک دست من خدونا ما هر جتا کلن قول داریم خدای شدیم ای بیاون با این دوتا بچه و میرای زندان و ما هر جتا قول داریم ولی خب اگر مثلا پیش قسطی چکیه چی باشتی زیتر هم ایتره زمین بسونیم آقا شاید یه لطفی کنی زمین پیشه داتا هم خیلی رای نار اگر موبی باشه ساش ما در خدمت چیم خب باش حالا دا میل خط زمین مال خطه ببخشید دست در نکنه اختیار ببخش میگم خواهش دیگه نون الان خیلی میترم خب با صحبت کردم واقعا میترم یعنی امیدم شما بگم حتما که میتونم درست امید رو ببین من هم خب باید خیلی باید من واقعا که داره رضایتش بسونم تو واقعا رضایت داره ولی من خیلی دست تا بچه دارم باید زمین بدم سیشون بالاخره و تیگون هم ناراحت اون سیتونی بیابون زندگی گیری
اگر واقعا اینطوری چه چیز گفته یه چی دید ما در خدمتیم. یه تی چشه میدیم و تو بالاخره قسط اولش هم باقیش هم قسط بندی کنیم. فعلا ما با آبرم با او شریکم صحبت کنم این شریک میگه چه. یعنی دیتای ناره؟ نه در رادیوش نگم بود. ما در خدمتیم کاری باری. ولی به خدا شدی من ناراحتم ستون این بیابون واقعا سخت واقعا. خدا خواهشتی رای داره یه چاره جوری. وارگور مثلا بود واقعا این کار که وارگور ما بده انجام میدیم در خدمتتون. چه کی صوتی تو بلا حالا طوری نه خدا چاره نی به در او شریک چند راضی بودیمش دست نویسی نیست میدیمش چجا قبول کرد. ما بعدا پیدا میگم خود دو تا بچه که دارم پیدا رضا نیست به خانم میگم اگر واقعا چه کی صوتی در قبالش دیمو مداخله نشه یه چشم آقا ما خدای تاریخ نی بود حالا بیل هر قبول کرد دست نویسی بیمه شب پیت زورو بود تاریخ با تا آخر آمد تا میتوری یه قصهش بگمو یه قصدش خلا یه چند روز فرصتمو به باشه مداخله نترسم باشه بعد من با صحبت کنم با او شریکم تمام خوبی گفت حالا اجری ما زن و شریک زیم راضی شدیم خب من در خدمتتون هستم. یعنی یه قصدش این که نیم بله ولی یه سکه صوتی در قبالش باید بینم واقعا اون لازمه. خب باشه مشکلی ناره کاری کنسی تو که یک قسطش بکنم الباقیش قسط بندی که موسیتون یا چند روز فرصت ده اگر هیچ زور کردیم خواهمون و اطلاع دیم اگر رنده نو بی یا زور ده هیچ خواهش مرچه بود گرفتاری خواهش من جای اینا رو که لاغر بارشون تیخون نه خود دست دار نکن ما در خدمتیم خواهش باشه خواهشتی که من هر طوریه یه با صحبت ده کردم بعد گفتم بعد انترسی ما در خدمتیم با صحبت کنم بعد گفتم با صحبت کنم با او شریکم نمیگه خطایی نی حالا چه دایه چند روز ما فرصت ده ارخمو پیلا جورچاین خزان جتی زنیم اجرا چه خون تو قسط بندیه الان یک قسط شفت جوی الباقیش معلوم نیست ولی تو صحبت حتما باید بید همون بتونم واقعا راضی کنم چه کنم و کسی نفروشش و کسی باش دست در نکن ما دیونه ای کو آقا تو کبا هلا چی کنی؟ نه خدا تا بگم که مثلا اینه خیلی چی کنم؟ خیلی آیت ما فشیدم بس اینا ایتونه اذیتی بون خام اذیتی بون حالک او کسی هم خشتینا نبی که به چیل ممیسین شریک ممیسین نه ایدونا حق داره ولی شرایط ما هم به هیچ کنی که ما چون یکی که ما چون بچیده حالا ما صحبت سازندش زنم ور با شریکش صحبت راضی نو بی دخمو بابرن تا شریکش خون با هم بابرن تا شریکش هر جوری رو بیاد راضیش کنی به هر چی کنم مدل بسته کردی کام بیام مدل آدنا رو بگم آرام بیام ما داخلی خدایم ها تا بیام برادری برو داخل کل بیا همینه خوصی اله چی بود دوست دارم؟ نه ولی چی دیم ما فقط دعا کن تا این زمین جورا بو خدا کنه این زمین جورا بیده بخونه خیلی راحت بینه دردی کنه
باشه به آروم دار خوام برم ودا. ما نه سب ما دا شو بیرسه که روز نشسته دیسه خطرناک مکویا بینی گرجیم پلنجی معتادلی ماشین زیاد یاره بار ایلا پردازه بیرو به شما هم که مو بینه تو هر طوری تلاش نکن منه کسی نه پیدا کنی چی کمش میکنه قسط زنیه به ما ایلو تو ولی آدنا هیچ خواهد چی بخواه کمک کنه خوش کمک چی کنه نی با ماشو بگم آخون ست مالتی رو بسیم. آدنا قشنگی گفته چه قبل من تو بخواه کمک کنه خوش کمک چی کنه نی با ماشو بگم هر چه خوش بخواه سواب کنه حالات کنه خوش کمک چی کنه نی بچه سوگان کنه ای داد میام. ولی خود دو کردم ولی خود همه شو پیش قسط خواهیش کرد نیا باشه بچه خیلی خوبه ده این تاغره که بزیمینه ده با سنج چوبتی کل من راست چه خیلی راحت خب ورده بر دور بین آدرینا الان شاختر وردی دوباره؟ ها؟ تا ایده تنبواندو تا ایده میده تنبواندو ده راحت ما فیدا نیامسی پشت تنبواندو باش اونو نمیبندو این تنبواندو ما چربی زوری ما چربی نیست آشان خان دستی در نکنی آشو بی پشت سره چربی تا چای چربی داری ما چربی خطرناک دهی سرک بینو باید باش هلا yarmış mom هلا yardım بابا خودش باید عکس بگیر آدرینا پاپتی میوی رو تو خدا دیره چه برام بیارم شوی نه برای خود بیا خانواده شو خیلی بوشانه اید کنم برام ما الان پیش خارج آره دا ای خارج از اینو چرا پاتش شمونو نه پاتش ما دست نده ما دست نده بودش کن ما لا yarmış da öyle için alıyorum. Ama da kamplar olsun. Benim yükseliş ki borcu ne? نه چبید نه چبید بیمه دست چبید خطرناک باید تشه وقتی شو که حیوانه دی تشه ببینه ده جرأت نکنه بیان تیمون خیلی تا عمران ایزان بزرم راستی تو باشه ده تیمون نسی بیان ده این نده زده شده ما اتف شده شم بود ما را با همینه جارو کنم ما آشان رو بیت کنم نه دست باشه شبرن داخل زادار تا عمران بیا آتا ما بیا خب این بگان ارزش به نظرشون فردا دوباره چه اتفاقی زهرایی افتاد سپاسگزارم که ویدیوی ما را تا پایان برای تماشا انتخاب کردید لطفا برای منتظر کانال